بگیر. تیمور منو با هزاران امید پیشتون فرستاده. چیه مگه کمه؟ خب برات بیشترش میکنم. راستی ببینم دیگه پیش کیا رفتی واسه پول؟ برای پول میگن. البته منظورم اینه که برای کمک. راستش فقط پیش شما اومدم. حالا خب پولو بذار داخل کیف. جای دیگه هم نمیخواد بری. منظور چی؟ ببینم سردار پول داد. کمک کرد یا نه؟ فقط همین؟ آره میخواست بازم بده. یادت چی بهت گفتم؟ او نمیتونه به کسی نه بگه. آره بهم یه توصیه ای کرد. چیو؟ این که این چهره به این زیباییم و جوونیم و برای چی باید برای یه آدم سرطانی هدر بدم؟ اون وقت تو بهش چی گفتی؟ تو به جای سرطان ریه با یه سرطان مغز میگرفتی. ذهنت خیلی کثیفه. من دختر حاج آقا فیروز بیگم. پولو تو صورتش زدم. اینو دوباره زنش برام آورد. یعنی هیچکی بهمون کمک نمیکنه؟ هیچکی برای رضای خدا بهمون کمک نمیکنه؟ خودت هر چقدر دلت خواست به اسم صدقه و زکات به مردم میبخشی. من 2 تا چیز به مامانم بخشیدم. الان سوال جوابو شروع کردی؟ از خدا بترس طلا. چرا به صدقه و زکات ربطش میدی؟ من در مقابل پدر و مادرت مسئولیت دارم. این حرفت خیلی اشتباه بود. من هر ماه بدون اینکه به کسی بگم دارم خیرات میکنم طلا. آره خیرات کن، نیکی کن. همه مثل هم نیستن. همه اینجا بیمارن و همشون برامون مهمن. شوهر منو ببینی؟ حتی نمیتونه بشینه. خب از خونه که نمیتونم تخت بیارم. این چه طرز حرف زدن با من؟ ازتون شکایت میکنم. همین که جایی نشستم براتون گیر اومده برید خداتون رو شکر کنید. فهمیدی؟ ببخشید خانم. اگه یه کاری کنی شاید در توانم باشه تختو برات جور کنم. سرپرستار به قوانین خیلی پایبند. اگه منتظر بمونی فکر نمی کنم زودتر از 10 روز تخت گیرت بیاد. عجله کنید، ممکنه به زودی بمیره.